سلام دوستای گلم بسیار صحتمند سلامت باشین. روز پدر مبارک. دوستایی که نو دبلی چینل دلنواز پرودکشن هم ده دلنواز پرودکشن لایک و سابسکرایب کنین و بچم زنگوله را فشار بدین. ما موجود هستیم در منگول بیکری هم دیم تو کنیم چیز کم کیک آجور کده انشالله خود از ما باشین تا آخر را. دوستا منگول بیکری بسیار بهترین کیک آجور منه. شما اینجی فرمایش های خودی ده میتونین. بیانیه 100 روپیه میدم دو ساعت بس راو میدم سه نه 500 میدم و کیک هم اینجی ارزان است نسبت دیگر بیکری ها. پاوند دیفرنس است. خود دزنیش خوب شنی یا نزنو بکنه گرم. خانه خیره من دو پوند میتونم سپانش نبودی دزنیش خوب شنی. اون خوب شد. زنده باد. هپی فادرز دی برادر. کسایی که آتا انشالله 1000 سال عمرشونه بخیر. کسایی که آتای نشده اولاد نداره زود آتایش بخیر انشالله ده امید خدا. کسایی که تویش نشده زود تویش شونه. از ما خوش شد ما واری اختیار کردم. السلام علیکم دوستای گل. امیدوارم جور و صحتمند و سلامت باشین. خوش آمدین به دلنواز پرودکشن و دوستایی که بله چینل از ما نو هسته چینل سابسکرایب کنین و بٹن زنگوله را نوتیفیکیشن داخل کنین تا که دیگه ویدیوز از ما در سر وقت بلدشون برسه. امروز ولادت با سعادت اولین امام از ما و شما است، امام علی علیه السلام. بلده تمام شما مبارکباد میگم و دمزی سلسله ما یک دیزه جشن در خانه گرفتیم که قد از ما میمان از ما است. کربلایی امیر شاه کاکای ما و امیتر پدرجان از خود ما کربلایی خالق داد، خسور ما محیب شفایی، علی شاه کلانتر و برار ما استا علی و تمام شما. امیدوارم که این ویدیو را تا آخری تو کنین. یک ریزه فادرز دی سلیبریشن مودخانه امروز گرفتیم و امیدوارم که تا آخر قد از ما باشین و ویدیو را تا آخر شی بینگرنین و قد دوستای خوش شریک کنین و دوستایی که این ویدیو رو میگرنه از تمام شم یک جهان سپاس و تشکری منم تا آخر قد از ما باشین و السلام. خدا حافظ. سلام دوستای گل. امید جور و صحتمند باشین. فادر دی سلیبریشن. Happy birthday to you. والله كنت ميدة لا يدفع بكرة شو لا شو كلام فيديو؟ كنت ميدة والباب ما خبر من كلمة وش اللي يا ايش الطرف اللي وريس بشكي الطرف يا اللي واريس جوني كان لو شرايط بشكي أنا الواريس خدا مبارک کنه خدا قدم شنک کنه خوشی باشه کنه در جانجوری باشه شطوره برادر نازگل الله بیشی تا تو رو یاره اونش از کیه؟ از طرف نازگل چکو دیدو مردم. باش واسم واو بشكي از طرف نازگل دختر دیده تشکر نلغيت واه از طرف گلبیتا هي نه موضع کیه باكلها از طرف گلبیتایا تو اخوه دختر خود خبری و چمک چیزا واه بشكي همشي كان مشترك ديو وش الطرف اسمه هي از طرفی ابي سنين قد سنين قد سنة قد ابيل سه چهار نفر دیست سه چهار نفر در دیست برد تمام
بودی تیجی ها تیجی ده افتخار شي هذه اثنين از طرف مادر یا اولادا خانه شبا او بیشکی مادر جان آها بشک بودی بشک تیجی بشک ها ده افتخار شي نازگل بلده سامين تشکر عدیل میتر ایشی از طرف از ما بنده ایشی از طرفی نازگل جان برای از ما از طرفی مادر جان ما بلده سالی ما شاء الله وستکار از طرف زوستون براری استالی برای استالی وستکار تیجی ما شاء الله بچه ده ما شاء الله والله بنده يستمع كان نذكركم سلام نازگل دیگه ایش از طرف نازگل بلده خیش دي از طرف نازگل بنده کلانتر کاکایشی و از طرف جمعی خانواده یک پکول خیلی قشنگ ایش ما گرفتم یشکی كيف سلام مصطفى مرجوك حتی اونو بود شوی بود پایتو اندازش